مرغای 27 روزه چاکوچه میندازیم تو آرد، میریم واسه سفاری کردن. بعد این مرحله سفاری کردن اینا رو از آرد در میاریم، قشنگ میتکنیم، میریم واسه مرحله شک دادن به مرغا. اینا میره تو آب سرد قشنگ. بعد از آب در میاریم، دوباره میریم واسه مرحله دوم که دوباره میره تو آرد و دوباره با آرد قشنگ اینا رو قلب میزنیم. میرم مرغای چاکوچ برم واسه آماده شدن. مرغامونم آماده شد، بیذاریم اینجا که روغنش کامل گرفته شه، بعد بره داخل دیسپلی. حالا میخوام وسط پکیج چهار نفری رنسانس آماده کنم. یه مرغ کامل، یه نصف مرغ سیب زمینی سرخ کرده، 6 تا نون سیب، پکیج رنسانس، یه دونه مر، سه تیکه فیله استریپس، 5 تا پیاز سفاری، 4 تا نون سیر و سیب زمینی. این پکیج فیله پنیر 4 تیکه، 4 تا فیله پنیری داره. یکم سیب زمینی روش می‌ریزیم، دو تیکم نون سیب. حالا میخوام مثلا این 4 تیکه فیله سفاری بزنم. یکم سیب زمینی، پکیج 4 نفره رنسانسشونه که یه جوجه سفاری کامل داره با یه جوجه سفاری کامل نصفه، نصفه جوجه سفاری و همراه نون سیر و سس و یه مقدار سیب زمینی سرخ کرده و سالاد کلم. این بار پکیج رنسانس معروفشونه که 3 تا فیله استریپس داره، یه دونه جوجه سفاری کامل داره، پیاز سفاری، نون سیر، سس و سالاد و یه مقدار زیادی هم سیب زمینی. از محصولاتی که تازه اضافه کردن یکیش این فیله پنیریه، 4 تا، دو تایی هم داره این 4 تا که داخلش هم پنیر داره و همراه سیب زمینی سرخ کرده و سس و اینم که فیله استریپسشون دیگه قیمتش مناسب 59000 تومانه. 4 تا فیله استریپس و همراه سیب زمینی سرخ کرده و سس. اینجا هم شعبه تهران پارسی که سالن هم دارن، میتونید بشینید و میل کنید. من این نصف هر دارم.